سلام، عرض ادب. امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید رود رو تماشا میکنید. ازتون خیلی خیلی ممنونم. این قسمت 16 روده و در واقع 4مین قسمتیه که ما داریم راجع به موضوع شرم حرف میزنیم. این سری اسمش هست تقصیر تو نبود. این بخش 4مشه و اسم کتابیه که یعنی اسمشو از عنوان کتابی گرفتیم که تو این سفر همراه ماست. کتابی که خانم بورلی انگل نوشته، مترجمانش به فارسی خانم سروه ویسی و خانم خدیجه نادریزاده هستن و نشر ارجمند هم این کتاب رو منتشر کرده. اگه پس این اولین قسمتیه که در مورد این سری تقصیر تو نبود میبینید، حتما توصیه من اینه که از قسمت اولش که میشه اپیزود 13 رود آغاز کنید، از ابتدای بحثای کتاب بیاید جلو و باز توصیه میکنم که بین قسمت ها حتما فاصله بندازید، 2-3 روز بذارید ایده ها، مفاهیم، چیزایی که نویسنده کتاب راجبش حرف میزنه تو وجودمون بچرخه، جای خودش رو پیدا کنه و بعد بریم سراغ قسمت بعدی. قبل اینکه این قسمت رو شروع کنیم یه توضیح خیلی کوتاه مختصرم بدم. ما 2 پیشنهاد برای انجام دادن توی قسمت قبلی داشتیم. یکی این بود که از موضع سوم شخص خودمون رو ببینیم، همون داستان روزی روزگاری کودکی در خانه زندگی میکرد رو بنویسیم و دومیش این بود که یه نامه به کودک درونمون بنویسیم، چیزایی رو به اون کودک بگیم که باید میشنیده ولی این شانس رو نداشته که به هر دلیلی بشنوه و حالا ما اون حرفا رو باش بزنیم، باش اینجوری ارتباط بگیریم. میخوام بگم که شاید بعضیامون این 2 پیشنهاد رو انجام ندادیم به هر دلیلی. خیلی ساده بگم که هیچ ایرادی نداره. آدما به روش‌های مختلفی با خودشون ارتباط میگیرن. برای بعضی شاید نوشتن کمک میکنه که بسیار هم من توصیه میکنم کمک میکنه، اما برای بعضی روش‌های دیگه‌ای وجود داره. شاید توی پیاده روی وقتی با خودشون فکر میکنن اون ارتباط ایجاد میشه با اون بخش از وجودشون. شاید موقع انجام یک کار فنی، شاید موقع تمیز کردن مثلا خونه یا ماشین اینا رخ میده. میخوام بگم کل داستان این سری برای اینه که شرم رو در ما کم کنه، نه اینکه افزایش بده. پس به هر طریقی که در واقع خودتون صلاح میدونید در مورد این ایده ها فقط فکر کنید و اینا کار خودش رو در لایه‌های ناخودآگاه انجام خواهد داد. بریم سراغ موضوعات این قسمتمون. یادتونه اول بحث گفتیم که خانم بورلی انگل میگه که مسیر مداوای مشفقانه 5 مرحله اساسی داره و گفتیم که اول یه سری چیزا رو باید با هم طی کنیم تا به این 5 مرحله برسیم. تو این قسمت این 5 مرحله رو میخوایم شروع کنیم. این 5 مرحله خودفهمی، خودبخشودگی، خودپذیری، خودمهربانی و خودترغیبیه. تو هر اپیزود میریم سراغ یه دونش و تو این قسمت میخوایم راجع به خودفهمی حرف بزنیم. کل کاری که تو این قسمت میخوایم بکنیم اینه که یه آینه بذاریم جلومون و خودمون رو توش ببینیم و ریشه بسیاری از رفتارهامون رو بفهمیم. یعنی بفهمیم که چرا یه مدل خاصی تا الان زندگی میکردیم. میخوایم روایت یا نمایشنامه‌ای که تا الان زندگی کردیم رو ازش سر در بیاریم. یه خب مقدمه کوتاه لازمه و آروم آروم مباحث رو با هم میریم جلو. ببینید نویسنده دنبال یه مدلیه و یه ساختاریه که بر اساس این بتونه توضیح بده که ریشه بسیاری از رفتارهای ما چیه. برای اینکه این مدل آشنا باشه با تجربیات الان و بزرگسالی ما، در واقع دور نباشه و چیز آشنایی داشته باشیم، میره سراغ مدل PTSD یا همجور که میدونید سراغ مدل اختلال استرس پس از حادثه. آدما تو هر سنی که هستن وقتی یه حادثه یه واقعی براشون رخ میده، اون حادثه اون تجربه به پایان نمیرسه. به شکل‌های مختلفی، به 3 شکل مختلف اون تجربه رو انگار دوباره تجربه میکنن در وجودشون، در روانشون. حالا چرا این مدل رو نویسنده میگه؟ برای اینکه میخواد بگه اون چیزی که در کودکی هم بر ما گذشته، اون سوء استفاده مثلا هیجانی که به صورت مداوم تجربهش کردیم، تجربه طرد و تحقیر و همه اینا، اونم یه حادثه‌ای که بسیار بسیار مهمه، چون در سنی رخ میده که تو بسیار حساسی
و بسیار آسیب پذیری نسبت به اتفاقات و بعد اینکه تو سنی رخ میده که مغز ما داره تازه میفهمه که چطور باید زندگی کنه، چه آرایشی باید به خودش بگیره برای اینکه بتونه زنده بمونه تو این دنیا. ببینید مغز ما در واقع با یه ساختار به دنیا میاد که هسته مرکزیش بقا یا زنده نگه داشتن صاحبشه. یعنی ما با این به دنیا میاییم، اما این هسته یه سری اطلاعات از دنیای بیرون نیاز داره برای اینکه با این اطلاعات تصمیم بگیره که چه مدلی رو باید چه روشی رو برای زنده موندن باید انتخاب کنه. اون ورودیای بیرونی تجربیات ما به عنوان یک کودکه. میدونید این که تو چه محیط زندگی میکنیم، چه داستانی رو از سر میگذرونیم، چه تجربیاتی رو داریم خوب یا بد، ورودیایی که به این مغز میگه که جهان چگونه جاییه و در این جهانی که این گونه است، مثلا جای ناامنیه برای بچه‌ای که دچار سوء استفاده شده، تو چه راهبردی برای زنده بودن میتونی انتخاب کنی؟ تو این جهانی که این گونه است مثلا ناامنه، چطور میشه دووم آورد؟ چطور میشه زنده موند؟ راهبردی رو انتخاب میکنه و نکته اینه که این راهبرد برای همه عمر با ما میمونه، مگه اینکه بریم سراغش و بازش کنیم و سر در بیاریم که چه اتفاقی افتاده. اینجوریه که میشه در واقع بهترش کرد. خب حالا این در واقع چیزیه که نویسنده میخواد توضیح بده. برگردیم به PTSD. میگه که تجربه آسیب در وجود در واقع کسی که اون سانحه، اون حادثه، اون اتفاق بد رو تجربه کرده زنده است و در وجودش انگار سرگردونه، انگار گذشته‌ایه که نگذشته، یعنی همینجوری داره در واقع ادامه داره. و 3 دسته عمده واکنش در واقع آدما در PTSD یا اختلال استرس پس از حادثه ممکنه نشون بدن. حالا فکر کنید تا اینجا شاید یه ذره بی ربط برسه، ولی میاره بحث رو تو همون موضوع شرمی که داریم راجبش حرف میزنیم. پس در بعد از حادثه آدما 3 دسته یا 3 نوع ممکنه واکنش بدن. نوع اول تجربه مجدده، بعدی اجتنابه و سومی برانگیختگی شدیده. تجربه مجدد یعنی بازگشت به گذشته، یعنی زنده شدن تروما به دفعات مختلف که حتی نشانه های جسمانی داره. بذارید مثلا یه مثال راجع به همین موضوع شرم بزنم که مثال مهمیه، چیزی که کمتر راجبش حرف زدیم. ببینید بسیاری از آدما تو رابطه با والدینشون دچار یه چالش مهمن و اون اینه که وقتی والدینشون رو ملاقات میکنن، وقتی مثلا چه میدونم یه شام میرن اونجا یا همون میبینن یا با هم به هر دلیلی از اتاقشون میرن بیرون و وقت میگذرونن، با وجود همه عشقی که نسبت به هم دیگه دارن و این چیزی نیست که راجبش بحث کنیم، مسلمه که همه دوست دارن والدینشونو، نکته اینه که یه اضطراب یا یه استرسی رو تجربه میکنن. یعنی رابطه به اون سرراستی سریالای در واقع تلویزیون نیست که همه چی به خوبی و خوشیه و همه به هم احترام میذارن. و نکته اینه که با توصیه‌های اخلاقی نمیشه رابطه والدین و فرزندان رو درست کرد. با اینکه باید با هم دیگه خوب باشید و مهربون باشید و احترام بذارید، ماجرا حل نمیشه. اما این اضطرابی که هر بار داره اون فرزند تو رابطه با والدین تجربه میکنه، از کجا ناشی میشه؟ یکی از چیزایی که خیلی اینجا مهمه اینه که همون اختلال پس از حادثه است و تجربه مجددشه. همونطور که در PTSD کسی که سانحه‌ای رو از سر گذرونده، وقتی نشانه‌ای آشنا از اون سانحه رو میبینه، دوباره تو وضعیت اون سانحه دوباره انگار داره اون رو تجربه میکنه، والدین و فرزندان هم گاهی رابطهشون چنینه. این تذکر رو حتما بدم، قبلا دادیم که شما به عنوان یک کودک این در واقع مسیر رو دارید طی میکنید، یعنی از نقش خودتون به عنوان یک والد فاصله بگیرید، یعنی اون چیزی که بعداً درست خواهد شد به عنوان یک کودک ببینید. یعنی میخواد بگه که تو برمیگردی تو اون لحظه به گذشته. من میخوام بگم حالا مثالم چیه؟ میخوام بگم مثلا کودکی که سر درس خوندن یا سر مسائل مختلف، مثل همین مستند مشق شب که دیدیم با هم دیگه، دوچار یه تنش، دوچار یه سوء استفاده هیجانی با هر نیت خوبی از طرف والدینش بوده، در 30 سالگی، در 50 سالگی، در هر سنی دوباره با دیدن نشانه اون تروما همون وضعیت وجودی و ذهنی رو تجربه میکنه. و
و در واقع ریشه این اضطراب شاید چنین چیزیه. شاید برای بهبود این رابطه فراتر از توصیه‌های اخلاقی باید به ریشه هاش بپردازیم و اون کاریه که در واقع داریم هدفمون از انجام این که انجام بدیم. دومین دسته عمده واکنش اجتناب، یعنی اجتناب از هر آن چیزی که یادآور زخمه. تو همون مثال قبلی که زدیم ممکنه بعضیا رابطهشون با والدینشون به این اجتناب رسیده باشه. تو دسته تجربه مجدد تو رابطه رو ادامه میدی، داری میری میای، ولی هر بار انگار تو اون تجربه مجدد فقط داری تیک میزنی، فقط اون تماسی که باید بگیری و داری میگیری که گرفته باشی. اون عشقی که عملاً باید وجود داشته باشه یا اون ارتباط وجود نداره، در واقع فقط داره تیک و خیلی حیفه که رابطه‌ای که اینقدر میتونه عمیق و با معنا باشه عملاً به یه سری تیک زدن‌های سطحی، به یه سری انجام وظیفه فروکاسته بشه. خب تو حالت دوم که اجتنابه، تو اساساً دیگه زنگم نمیزنی، یعنی از هر آن چیزی که یادآور اون تجربه است اجتناب میکنی و عملا خودت دچار بی‌حسی عاطفی میکنی که این عدم ارتباط برات مهم نیست. میدونید هرچند هزینه‌های پنهانی داره، هرچند این عدم ارتباط هم با احساس گناه مثلا همراه همیشه، حتی اگر بی‌حسش کنی باید رفت سراغش و آخرش باز فرزند خودش رو مقصر میدونه که این ارتباط رو در واقع قطع کرده. دوچار مثلا یه افسردگی، یک نگرانی یا حس گناه مدام میتونه بشه. این هم پس در واقع تو همین مثال یه در واقع شکل دیگه ای از واکنش به PTSD. بعدیش برانگیختگی شدیده. تو برانگیختگی شدید جاییه که اون حادثه یه نشانه ازش دیده میشه و فرد چون خودش رو تو لحظه وقوع حادثه میبینه، یعنی برمیگرده به اون تجربه حادثه، دچار طغیان‌های عصبی، دچار انفجار و دچار رفتارهای تکانشی میشه که اینم باز خب داستان رایج خیلی است. ببینید یعنی نویسنده داره این مدل رو میگه که بگه تجربه افراد از تروما یا از زخم‌ها اینه که انگار همین الان داره رخ میده. اما نکته اینه که این تجربه کی میتونه، این رنج که انگار یه چیزی رخ داده و ما محکوم به تجربه مدام همون اتفاقیم، کی متوقف میشه؟ کی این چرخه بی اختیار و پایان ناپذیر، به نظر پایان ناپذیر رنج میتونه تمام شه؟ وقتی که بریم سراغ اون رنج، وقتی بریم سراغ هسته اون رنج، اونجا جایی که جلوی این تکرار بی اختیار رو به شکل‌های مختلف میتونیم بگیریم که راجبش صحبت میکنیم. من اینجای بحث وقتی نویسنده این 3 دسته عمده واکنش رو داشت توضیح میداد، یاد خیلی بحث طرحواره ها افتادم و به ذهنم رسید که اون میتونه اینو خیلی خوب تکمیل کنه، چون اونجا ما 3 روش مختلف به یه رنج واکنش میدادیم. طرحواره ها بحثش چیه؟ پس یه بار تا اینجا رو منظم کنیم. نویسنده برای اینکه در مورد خودفهمی داره صحبت میکنه، میخواد بگه ریشه های بسیاری از رفتارهای ما حادثه یا مجموعه حوادثی که توی کودکی تجربه کردیم. اما چجوری داریم اینا رو انجام میدیم؟ آدما به 3 روش به اون حادثه واکنش نشون میدن: تجربه مجدد، اجتناب و برانگیختگی شدید. این تا اینجای بحث. من فکر میکنم یه چیزی میتونه اینجا بحث ما رو خیلی خیلی کامل کنه، روشن کنه. اونم بحث طرحواره هاست. طرحواره ها رو جفری یانگ در واقع توسعه داد، تدوین کرد، روانشناس بزرگی بود و به خیلی ها کمک کرده. یکیش روبروتون نشسته. تعریف طرحواره ها چیه؟ بازآفرینی ناخودآگاه زخم‌های کودکی. یعنی من بدون اینکه بدونم اون زخم کودکیمو دارم بازآفرینی یا تکرار میکنم. به چه روش‌هایی این کارو میکنم؟ اینجا هم 3 روش. یکی تسلیمه، یکی فراره و یکی حمله است. بذارید با یه مثال، در واقع با مثال خود طرحواره شرم اینو توضیح بدم. کودکی رو تصور کنید که توی بچگیش زخم کودکیش زخم شرمه. زخم مثلا سوء استفاده هیجانی رو تجربه کرده، همیشه مقایسه شده، همیشه تحقیر شده، هیچ وقت کافی نبوده، همیشه اضطرابی بیش از آنچه که لازمه رو تحمل کرده برای اینکه نمره‌های خوب بگیره، برای اینکه بچه خوبی به نظر برسه و از شرمگین کردنش برای تربیت کردنش استفاده کردن. این زخم کودکیشه. خب
این بچه، این کودک در همه عمرش به یکی از این 3 روش یا به 2 تا از این 3 روش یا به هر 3 روش به طرز پیچیده‌ای میتونه واکنش بده، یعنی میتونه بازآفرینی کنه اون زخم رو. یکی تسلیمه. تو تسلیم مثل این میمونه که ما تفنگو میگیریم روی شقیقمون و در تفنگو میدیم دست آدم دیگری و تسلیم میشیم جلوش. یعنی نسبت به اتفاقات بیرونی موضعمون موضع انفعالیه. یعنی شرمی که بهمون دادن که باهاش ما رو تربیت کنند رو بخشی از هویتمون کردیم و باورش کردیم. یعنی باور بنیادینمون راجع به خودمون اینه که آلوده ایم، اینه که به اندازه کافی نیستیم، اینه که دوست نداشتنیم، اینه که بی ارزشیم. و بر اساس این باور رابطمون با آدمای رابطه همیشه باج دهنده است. یه رابطه از موضع ضعفه، یه رابطه همیشه تسلیمه، یه رابطه‌ای که در یک جمله تو از این که خود واقعی تو نشون دیگران بدی میترسی، حتی چون این خود واقعی تو باور تو دوست داشتنی نیست. پس نگاه میکنی اونا چی میخوان و مثل مایه که شکل ظرف رو میگیره، عملا شکل اون ظرف، اون آدم، اون شرایط یا اون اتاق رو میگیری. انگار در تمام عمرش این کودک گروگان انتظارات دیگران باقی میمونه. تفنگ دست اونهاست و او فقط نگرانه که کار اشتباهی نکنه که دیگران رو عصبی کنه یا ناراحت کنه. چون در کودکی میدونه که وقتی والد عصبی میشه چه خشمی ممکنه از او آزاد شه. پس تمام تلاشش، تمام مکانیزمش برای بقا اینه که اون تکرار نشه. هنوز انگار در اتاقی با پدرش، با مادرش نشسته و همه وجودش، همه مغزش داره اینطور کار میکنه که کار اشتباهی نکنه که یه وقت منجر به واکنش منفی دیگران بشه. دومیش فراره. در فرار تو تفنگ رو نمیدی دست دیگر. همون بود که اول میخواستم بگم. تفنگ رو میذاری روش حقیقت و از ترس مرگ خودکشی میکنی. از ترس این که دیگه میدونی انقدر در تو شرم و آلودگی زیاده، اصلا وارد ماجراهای واقعی زندگی نمیشی. در فرار به سر میبری. کودکی که قلعه‌ای دور خودش ساخته، هر روز در طی عمرش این دیوارها رو ضخیم‌تر کرده، این مکانیزمش برای بقا بوده. مثال مغز یادتونه، ورودی‌های بیرونی و تصمیمی که میگیره، تصمیمش این بوده که در انزوا زندگی کنه و در واقع فرار کنه و اینجوری بسیاری از در واقع پتانسیلاش اصلا بالفعل نمیشه. میدونید چی میگم؟ میخوام بگم که از ترس اینکه باز کار اشتباهی بکنه اصلا دیگه کاری نمیکنه. انقدر هویتش شکننده است، زیر تازیانه های شرم انقدر مجروحه که ترجیح میده هیچ دست به عمل نزنه که ریسک اشتباه بودن یا انتقاد دیگران رو حتی بخواد بپذیره. برای همین میبینی باهوش، دریایی از استعداده، اما جهانی است بنشسته در گوشه‌ای. خودش رو در واقع تو اون قلعه زندانی کرد. سومیش حمله است. در حمله ما تفنگ رو به دیگران میگیریم. ما از قربانی به مهاجم تبدیل میشیم. در حمله ما اون شرمی که تجربه کردیم رو فرافکنی میکنیم روی دیگران. در حمله جاییه که ما تو همین مثال این کودکی با سوء استفاده هیجانی، ما حرفهای پدر و مادرمون رو که تو این مثال مثلا هست از دهن خودمون میشنویم. در حمله ما رابطمون با دیگران شرمگین کردن اونهاست در موقعیت‌های مختلف بدون اینکه بدونیم ما. یعنی نکته اینه. یه نکته مهم اینه که چه تسلیم، چه فرار، چه حمله ممکنه تم غالب رفتار ما باشه، ولی ما پیچیده تر از اینیم که به یکی از اینا بسنده کنیم. انسان میتونه به صورت ترکیبی 3 تاشو انجام بده. یعنی مثلا میتونه در تسلیم باشه ولی حمله کنه مثلا با طنز، یعنی شرم رو به یه روش میدونی پیچیده تری به دیگران القا کنه، یه جوری، یه شوخی که میتونه آزار بده دیگران رو، ولی در عین حال یه جوری باشه که مثلا مجازات هم نشه. یا فرار که گاهن بره مثلا به غار خودش و بعد دوباره. میخوام بگم یعنی آدما میتونن روش‌های در واقع ترکیبی از همه اینها رو به صورت مختلف کنار همدیگه بسازن. خب ببینید این، حالا برگردیم به بحث خود کتاب یا همین حتی بحث طرحواره ها.
این انگار مثل یه نمایشنامه نیست که ما داریم زندگیش میکنیم. یعنی انگار اینجوری نیست که وقتی خودمون رو میبینیم که من دارم انگار بر اساس اون زخمی که توی کودکی داشتم فقط تحت تاثیر اون دارم تصمیم میگیرم، زندگی میکنم، واکنش میدم. اصلا خودم و دیگران و دنیا رو بر اساس اون رنج دارم تجربه میکنم. انگار یه تکرار بی اختیاره، یه تکرار بی اختیار که جایی فقط شکسته میشه که من برم سراغش. برای همین خودفهمی مهمترین پاداشی که برای ما میتونه ایجاد کنه آزادیه. به این فکر کنید، به آدمی فکر کنید، به من خودم اینطور میدیدم خودمو که من دارم یه کاری انجام میدم و فکر میکردم چقدرم عاقلانه، چقدرم حواسم هست، چقدرم کتاب خوندم، چقدرم میدونم، ولی من داشتم این نمایشنامه رو زندگی میکردم که خودم ننوشته بودمش به صورت خودآگاه. مغزم نوشته بودش در واکنش به آن چیزی که توی کودکی تجربه کردم. بد نیست در 4 سالگی، در 5 سالگی این اسکریپتی بوده که باید زندگی میکرد، اما وقتی در 37 سالگی همچنان اونو زندگی کنی یعنی یه چیزی ایراد داره. و چیزی که ایراد داره این که تو آزاد نیستی، تو در سیطره گذشته‌ای که نگذشته هنوز و راه گذشته مواجه شدن باهاشه. من چند تا نکته باز اینجا نوشتم که اضافه کنم. اینا خیلی به اون خودفهمیه و حالا اون تمرینی که پایان داره میتونه کمک کنه. یکیش اینه که ما معمولا وقتی با ریشه های رفتارمون روبرو میشیم، خب انقدر این ناراحت کننده است که مثلا من عمری باج دادم، این ناراحت کننده است که من عمری مثلا به همسرم شرم دادم بدون اینکه خودم بدونم، من عمری فرار کردم. خب چون ناراحت کننده است معمولا خودمون رو بری میدونیم ازش، یعنی این بحثا رو میشنویم و این مثالایی از آدمای دور و برمون به ذهنمون میاد، نه خودمون، در حالی که این بحثا راجع به خودمونه، راجع به منه، راجع به شماست. میدونم که دارید فکر میکنید که فلان دوستتون یا فامیلتون چقدر پس این داشته نه، این خود شمایید. خب و نکته بعدی اینه که ممکنه احساس کنیم که وقتی میفهمیم که در مورد خودمونه، حسمون اینجوری میشه که چه چیز احمقانه ای، من یه نمایشنامه اینجوری رو یه عمر زندگی کردم بدون اینکه بدونم. یه نکته مهم اینجا اینه که بفهم، یعنی نکته اینه که ازش متنفر نشیم، چون اون کاری بوده که مجبور بودیم توی کودکی انجام بدیم. اگر اون مکانیزم از بقا رو نمی ساختیم، مثلا کودکی که خوش رفتاری افراطی می کرده تو محیطی که دوستش، یعنی واقعیت این بوده که احساس می کرده دوستش ندارن، پذیرفتنی نیست، مغز چیکار میکنه؟ هشدار بقا میده، اینا دوستت ندارن و بقای تو به دوست داشتن اینا وابسته است. پس چیکار باید بکنی؟ باید خوش رفتار باشی، باید نقاب بزنی، باید چهره واقعی تو قایم کنی و صورتی رو بسازی که اونها شاید دوست داشته باشن. این انتخاب این بچه برای بقا بوده و راهی واقعا شاید تو اون شرایط غیر از این نداشته. پس نباید اون کودک درون رو مذمت کرد به خاطر همچین روی کردی یا روشی. میدونین؟ و اگر شاید این نبود، شاید اصلا زنده نبودیم. یعنی اینطور در واقع میشه ماجرا رو دید، میشه باش خداحافظی کرد، ولی با فهمیدنش. این هم پس یه نکته مهم دیگه. ببینید نویسنده میگه که در واقع یه تمرین در مورد این خودفهمی داره، تو این گام داره. میگه که خودمون رو نگاه کنیم، رفتارامون رو تو طی هفته نگاه کنیم، رفتارهای ریزمون با دیگران، با خودمون، گفتگوی درونیمون، همه اینا رو یه ذره روش مکس کنیم و ببینیم که چه الگویی درش تکرار شونده است. شاخکامون رو تیز کنیم راجع به خودمون رو ببینیم انگار توی آینه و بفهمیم که داریم چی کار میکنیم. توی این مرحله اصلا لازم نیست که حتی خودمون رو ببخشیم، توی این مرحله اونقدر لازم نیست که خودمون رو تحلیل کنیم. حتی این چیزایی که من گفتم فقط سر نخاییه برای اینکه این در واقع فهمیدن خودمون یه ذره بهتر طی شه. توی این مرحله فقط باید بفهمیم که من دارم حمله میکنم، من دارم فلان رفتار رو میکنم، من هنوز در PTSD ام و در حال تجربه مجدد ترومام با خانوادم. برای همین بودن کنار اونها اینقدر برای من مثلا استرس تولید میکنه. من در اجتنابم، من در برانگیختگی شدیدم. و یه جمله‌ای که میگه مثل مانترا، مثل ذکر، ما میتونیم تکرارش کنیم، اینه: با توجه
به تاریخچه سوء استفاده‌ای که از من شده است قابل درک است که حالا اون رفتاری که داره ازمون سر میزنه. ببینید این نکته، این قابل درک بودنش در مورد این نیست که توجیهش کنیم، خودمون رو تبرئه کنیم، اینکه کار بدی رو میکنیم و بگیم که خب قابل درکه، مثلا من کودکی رنجباری داشتم. نه، فقط میخوایم بفهمیمش برای اینکه انجامش ندیم. بین احساس گناه و شرم فرق وجود داره. احساس گناه کار یا فعل آدم رو مخاطب قرار میده و شرم هویت آدم رو. و برای اینکه یه کار بدی متوقف شه مهمه که ما احساس گناه رو تجربه کنیم. نمیخوایم اونو از بین ببریم، فقط میخوایم بفهمیم چرا. میخوایم بفهمیم چرا داریم دائما دیگران رو شماتت میکنیم یا قضاوت میکنیم یا چیزهای منفی بهشون نسبت میدیم یا خجالت زدهشون میکنیم. مثلا تو مثال حمله که میشه برانگیختگی شدید. میدونین چی میگم؟ میخوام بگم بفهمیم که چه اتفاقی داره درونمون میفته و تا حد امکان ریشه هاش رو در واقع سعی کنیم درک کنیم. ببینید ما در واقع تو کل این مسیر میخوایم از واکنش به کنش برسیم. من تا وقتی ندونم ریشه های رفتارم چیه، کل زندگیم یه واکنشه، یه ریاکشن نسبت به چیزی که در گذشته رخ داده. چطور میتونم به کنش برسم؟ جایی که اون چیزی که در گذشته رخ داده رو بفهمم، ربطش به رفتار الانم هم درک کنم. پس با توجه به تاریخچه کودکی من قابل درک است که اگه می نویسید میتونه مثلا چند صفحه در موردش بنویسید. اگه نوشتن براتون سخته میتونید بهش فکر کنید. دوستان من در واقع امسال رو برای خودم اینجوری تعیین کردم که با خودم صریح باشم، با خودم صادق باشم که بتونم با خودم صمیمی باشم. 3 ساده که من فکر کردم تو زندگیم تو این مقطع نیاز دارم. اگر فکر میکنید، اگر شما هم همدلید و احساس میکنید که یه رنج مشترکی اینجا وجود داره، من توصیه میکنم صریح باشید با خودتون، صادق باشید با خودتون و پاداشش صمیمیت مهمیه که میتونید تجربه کنید. پاداشش اینه که بتونیم آزاد بشیم. برای اولین بار از اون تکرار بی اختیار شاید بیایم بیرون. این در واقع بحث این قسمت خودفهمیه. بسیاریشو تا اینجا انجام دادیم، همین قسمت‌های گذشته. یه تلنگر برای اینکه تا هفته آینده به ریشه های رفتارهامون فکر کنیم و خودمونم مذمت هم نکنیم. فقط بفهمیم که قابل درکه با اون گذشته چنین رفتاری ما امروز داشته، قابل فهمه. فقط بفهمیمش. هفته آینده دوباره بحث رو پیش میبریم. بحث بعدیمون خودبخشودگیه. حالا بخشیدن خودمونه که مفصل راجبش حرف میزنیم و همین. براتون از صمیم قلبم بهترین آرزوها رو دارم.